مواد لازم: تخم مرغ 4 عدد، آرد معمولی 150 گرم، نشاسته ذرت 2 قاشق غذاخوری سرپر، شیر ولرم 5 قاشق غذاخوری، آب جوش 3 قاشق غذاخوری، شکر 120 گرم، وانیل 1/2 قاشق چایخوری، روغن مایع 5 قاشق غذاخوری، بیکینگ پودر 1/2 قاشق چایخوری، خامه کاملا منسجم و آب میوه. ابتدا سفیده ها رو با تقریبا نصف مقدار شکری که داریم میزنیم تا کاملا پف کنه. بعد از اینکه سفیده ها کاملا ابری شد و تکون نخورد، روش رو میپوشونیم و به یخچال منتقل میکنیم. مابقی شکرمون رو به زرده ها اضافه میکنیم، مقداری میزنیم تا مواد مخلوط بشه و حالت کرمی پیدا کنه. سپس آب جوش رو به یک باره به زرده ها اضافه میکنیم و در حین اینکه این کار رو میکنیم سریع با همزن میزنیم تا زردمون کاملا کشدار و کرمی بشه. خب دوستان، همونطور که میبینید زرده حسابی کشدار و کمرنگ شده. در این مرحله شیر رو اضافه میکنیم و مقداری مخلوط میکنیم. سپس روغن رو اضافه میکنیم. توی این مرحله آرد به همراه نشاسته، بیکینگ پودر و وانیل رو داخل مواد الک میکنیم. سپس مواد رو مقداری مخلوط میکنیم تا اونجایی که با هم مخلوط بشن. سپس سفیده رو از یخچال در میاریم. در 3 مرحله به مواد اضافه میکنیم و مخلوط میکنیم به صورت دورانی که پفش نخوابه. سپس مایه کیکمون رو داخل قالب 4 گوش خالی میکنیم. قالب من 20 سانت در 20 سانت هستش. قالب رو چند بار زمین بکوبید تا حبابای داخلش در بیاد. قالبمون رو بفرستید تا 80 درجه سانتیگراد که از قبل گرم شده برای مدت 20 تا 30 دقیقه یا شاید تا برای بعضی از فرها 40 دقیقه میذاریم تا کاملا پخته بشه. دوستان، کیک من بیشتر از 20 دقیقه طول نکشید چون فر من خیلی قویه. باید چک بکنید با خلال دندون داخل کیک بزنید. اگر خلال دندون تمیز اومد بیرون یعنی کیکتون آماده است. میتونه 20 دقیقه، 30 دقیقه و یا 40 دقیقه طول بکشه. کیک رو از داخل قالب در میاریم. اجازه بدید کیکمون خنک بشه مقداری و بعد میایم برای برش دادن کیک. تا کیکمون خنک میشه ما خامه رو آماده میکنیم. برای درست کردن خامه صبحانه یا خامه دابل کریم رو با پودر قند انقدر مخلوط میکنیم تا به شکل منسجم در بیاد و خامه ای بشه. اینجا حدود 284 میلی لیتر من خامه دارم که همه رو خالی میکنم
و کم کم پودر قند رو اضافه میکنم و مخلوط میکنم. اندازه خاصی نداره پودر قند، همینطوری کم کم قاشق قاشق که اضافه کنید تا خامه منسجم شد دیگه نیاز نیست اضافه کنید، به همین راحتی. میتونید وانیل هم اضافه کنید اگر دوست داشتید. همچنین وقتی خامتون منسجم میشه شما میتونید هر رنگی که دوست دارید اضافه کنید. رنگ ژله‌ای حتما اضافه کنید تا خامتون رو شل نکنه. من خامه سفید درست میکنم. خامه رو به یخچال منتقل کنید تا کاملا خودش رو بگیره. تا خامه خودش رو میگیره ما کیکمون رو برش میزنیم. لایه روی کیک رو برش بدید تا کاملا یک سطح صاف به دست بیاریم. دور کیک رو برش بدید. کیک رو سانت میزنیم و از وسط به 2 قسمت تقسیم میکنیم. دو نیمه کیکمون رو به یه سطح صاف منتقل میکنیم و با خامه‌ای که خنک شده روش رو کاملا کاور میکنیم، روی هر دوتا رو. قبل از اینکه روی دومی رو کاور کنید مقداری آب میوه یا مخلوط آب و شکر روی سطح کیک میزنیم. من از آب پرتقال استفاده میکنم. طرز تهیه شربت کیک رو من توی کانال گذاشتم، میتونید ویدیوشو ببینید، لینکشو براتون میذارم تو قسمت توضیحات ویدیو. کیک رو به یخچال منتقل کنید تا کاملا خنک بشه. بعد از اینکه کیکمون با خامه کاملا خنک شد دور کیکمون رو به فاصله تقریبا 2-3 میل که هم اندازه باشه برش میدیم. با استفاده از یک چاقو کاملا تیز و تمیز این کار رو میکنیم. هر بار که کیکتون رو برش دادید با یه دستمال تمیز چاقو رو پاک بکنید و بعد برش بعدی رو بزنید. بعد از اینکه کیکا رو هم گذاشتین اگه خامه اضافی از بغل میاد راحت با چاقو میتونید بردارید و تمیز کنید و بعد از این کار دوباره کیکا رو به یخچال منتقل بکنید تا کاملا خنک بشن. دوستان بعد از اینکه شیرینیامون آماده شدن، کاملا خنک شدن و از یخچال درآوردیم، روش رو با میوه تزیین میکنیم.